خوش اومدین به لندن که توش چاله چوله کندن. اینجا دومین کشورمونه تو سفر اروپایی تابستون 2024مون و میخوایم بریم شهر لندن. این شهر زنده و پر از جاذبه های تاریخی و معماری و خاص اروپایی رو ببینیم. اینجا همچنین یکی از دایورس ترین شهرهای دنیاست، یعنی پر از ملیت‌های مختلفه و پایتخت مالی اقتصادی اروپا هست، یعنی یه جورایی نقش نیویورک رو توی اروپا داره. بریم با هم دیگه با این شهر آشنا بشیم و تا جایی که میتونیم زیر و روش کنیم. حالا رسیدیم به تاور بریج یا پل برجی که تا چند دقیقه دیگه قراره باز بشه. همینجوری داشتیم از هوای خوبه اینجا تعریف می‌کردیم، چش خورد. همین الان دوستانمون بارون خراب شد. نگاه ملکه چه غیری میده. دوم ماه جولای رسیدیم انگلیس و یهو فهمیدیم که 12 درجه است. از گرمای جزایر یونان یهو اومدیم تو هوای 12 درجه و به خاطر همین شد که ما مجبور شدیم کلاً لباسامون رو عوض کنیم. هنوز مایوی میکونوس دامن کوتاه من پامه، بعد یه شلوار پوشیدم و یه کاپشن که فقط بتونیم بریم مستقیم سمت ایربی‌ان‌بی که گرفتیم. منم هنوز مایو تنمه، فقط یه لباس بالاش پوشیدم. از جزیره میکونوس یهو اومدیم اینجا غافلگیر شدیم. بابا این لندن انگلیسی‌ها مگه تابستون ندارن؟ الان دوم جولای، چه وضعیه اینجا؟ متروی خلوت ساعت 12:30 شب. ساعت 1:30 شب رسیدیم به این ایستگاه متروی که نزدیک‌تره به نسبت به محل اقامت که گرفتیم. حالا دیگه میریم بخوابیم بالاخره. اینم از آپارتمان دو خوابه‌ای که گرفتیم همراه با مامان بابای من. کلی خوشحالیم که توی این سفر باهاشون. اینجا قسمت لندن سفرمون رو با مامان بابایم، همچنین یه سری بخشای دیگه سفر و خیلی خوشحالیم که این قسمت از سفر رو با همیم و دور همیم. بساط صبحونه رو هم داریم آماده میکنیم بخوریم و پرقدرت بریم برای لندن گردی. حسینم که داره دورکاری میکنه و کارهای یوتیوب و همه این کارا رو با هم انجام میده. همین الان گشت و گذارمون رو در شهر لندن شروع کردیم. اینجا الان میدون سنت جورج، پایین محله ساوت بانک. اینا مامان و بابا. هتلمون هم تو همین محله ساوت بانک گرفتیم که خیلی از جاذبه های لندن همینجاست. اگه نگاه کنین این مرکز شهرش یه حالت نیم دایره داره که همین اطرافش همه جاذبه‌های مختلفه، مثل پل لندن در شمالش، بعد لندن آی و اینا که الان داریم میریم تو غربشه و حالا میخوایم بریم از غرب این منطقه شروع کنیم. این صحنه قشنگ انگار هری پاتره. الان آدم میگه میرم میخورم تو این دیواره، میرم تو ایستگاه قطار 9 ممیز 4. مورلی کالج. این هم یه کالجی توی لندن. وسط خیابون یه دونه ایستگاه اتوماتیک سلامتی زدن، اگه چیزی شد بتونی بیای اینجا راحت تماس بگیری و
برسن به دادت و همچنین اطلاعات راجع به بیمارستانا و اینکه الان چی کار کنم چی کار نکنم میدن. خدای خیلی کیف میده تو این هوا اینجوری قدم بزنی با خانواده. البته جای مامان بابای حسین هم خیلی خالیه، کاش همه دوره هم بودیم. آره اینجا الان هوا 16-17 درجه سانتیگراده و من فکر می‌کنم بهترین هوا برای قدم زدن. قشنگ نه اون گرمایی که چند روز پیش تو یونان داشتیم ترجمه کردیم و داریم که آدم بخواد خسته بشه. همین که شهر چقدر فوق‌العاده زیباست، نگاه کن وای. اصلا این مدل شهرهایی مثل لندن، پاریس، نیویورک یا هنگ کنگ، شانگهای، چه میدونم توکیو، شهرهای اینجوری که مال راه رفتن و قدم زدن هستن و پر زندگی و شلوغیه، خیلی راه رفتن توشون رو دوست دارم و خیلی دلم تنگ شده بود برای لندن. آخرین بار 6 سال پیش اومدم اینجا. داشتیم از هوای خوبه اینجا تعریف می‌کردیم، چش خورد. همین الان دوستانمون بارون خراب شد. آره ملت هم اینجا همه آماده با اون که هواشناسی گفته بود بارون نمیاد. نگاه این مردم اینجا میدونن که قابل اتکا نیست، سریع و همه چتراشون در اومد. بعد تازه تابستونه الان، واقعا انگلیسی ها تابستون ندارن مثل همینجوری تو لندن بدون هدفم راه بری یه سری چیزای باحال پیدا میکنی که اصلا تو برنامه‌ات نبود یا انتظار نداشتی ببینی، مثل این غذا خیابونی‌های باحالی که الان داریم اینجا میبینیم. نگاه پاکستانی، لاهوری، فلافل و حلومی، کباب مباب. اینجا خیابون لوور مارش هست، همینجور که میریم به سمت بیگ بن و لندن آی اینو دیدیم. اینا هم پرویی هن. Hola, ¿cómo está? رسیدیم به این چرخ فلک زیبا که معروفه به چشم لندن. الان می‌خوایم بریم سوارش بشیم و از اون بالا جذابیت‌های این شهر لندن رو ببینیم. اینجا جزء جاذبه‌های اصلی لندنه، چون که یکی از بزرگترین چرخ و فلک‌ها هست و خیلی منظره خوبی داره به شهر. اینجا اومدیم بلیط بگیریم برای چرخ فلک، بعد میتونیم مثلا چند تا چیز رو با هم بگیری که یکم ارزون‌تر بشه. ما می‌خوایم دوتایی بگیریم، لندن دانجن هم بریم. برای دوتا بلیط با هم باید 55 یورو بدیم. خب بگیم. بعد ما دومیشو می‌خوایم لندن دانجن بگیریم. 4 نفر. دیگه انگلیسه دیگه، هزینه فعالیت‌ها بالاست. یعنی میشه چقدر؟ حساب کن الان قیمت $1 چند پونده؟ 1.27. آره دیگه. آره. هر یعنی $1 تقریبا $70 واسه نفری. بالاخره این صفشو طی کردیم و دیگه داریم میریم وارد شیم.
حالا که از چرخ فلک اومدیم پایین، بریم یه سری از این ساختمونا رو که از اون بالا دیدیم از نزدیک ببینیم و یکم راجع بهشون توضیح بدیم. اول از همه این کانتی هال که دقیقاً بغل همون چرخ فلکه هست، این قبلاً ساختمون مجلس کانتی لندن بوده، کانتی کانسل، ولی الان فقط توش جاذبه های گردشگریه، مثلا لندن دانجن که ما قراره بریم و باید دوباره برگردیم بیایم تو این ساختمون یه چند ساعت دیگه. حالا فعلا میخوایم برسیم به اون طرف بیگ بن و اینا رو ببینیم زودتر، بعد برمیگردیم برای لندن دانجن. ببین این کانتی هال این قسمت ساختمونش خوشگل تره. اینجا 85 سال پیش ساخته شده، خیلی هم ساختمون قدیمی نیست ولی دیگه کاربردش تغییر کرده. این هم شرکس ادونچر هم یکی دیگه از جذابیتاییه که میشه اینجا بلیتشو خرید و اومد. بابا سعید چیکار کردی؟ یه عکس قشنگ با خر شبک. آی از همون اول ذوق کردین ها دیدینش دیگه، آخر عکسو باش گرفتیم. من پیشیشو دوست دارم، پیشی شرک. آگه مردی بیا جلو. آخه یه پیشوه. به پاشریک اون سیخ دستشه. گربه است خره. در ادامه همین ساختمون حالا آکواریومو داریم. یعنی نوشته برای هر عددی 50 پونده. آها خب نه دیگه، ولی اگه با هم می‌خریدی مثلا الان میشد 20 یورو. ما الان 2 تا فعالیت گرفتیم، 2 تاشو با هم 55 دادیم. اگه 3 فعالیت می‌گرفتیم میشد 75 پوند. یعنی اگه تکی اینو بخوای بگیری 50 پونده، اگه روی اون پکیج بگیری 20 پونده. خب خیلی به صرفه تره اگه کسی بخواد این چند تاشو بره. حالا داریم از این پل رد میشیم میریم سمت بیگ بن، نمادین ترین نقطه شهر لندن. این ساعت بیگ بن که میدونیم نمادین ترین نقطه لندنه، تو تمام عکسایی که از لندن میبینیم دیده میشه. بغلش دقیقاً وستمینستر هاله که قبلا یه ساختمون خیلی قدیمی بوده که شاه انگلیس 1000 خورده سال پیش ساخته بودتش، ولی توی آتش سوزی وسطای قرن 19 میسوزه، میان دوباره میسازنش و الان بهش هاوس آف پارلمنت هم میگن، به خاطر اینکه نشستای پارلمانی انگلیس اینجا برگزار میشه و همون موقع که بازسازیش کردن گفتن یه دونه برج ساعتی هم باید کنارش داشته باشه که همچین ابهت و حالت منحصر به فردی بیشتری داشته باشه. این ساعت بیگ بن توی 17 تا از کارتون‌های دیزنی هم استفاده شده، انقدر که جالب و مثلا حالت کارتونیه و توی کارتون پیتر پن هم میتونین ببینینش به عنوان مثال. به اینجا میگن پارک یا میدون پارلمان، چون دقیقاً جلوی این بیگ بن و این ساختمون وستمینستره که بهش هاوس آف پارلمان هم میگن و دیگه از اینجا منظره خیلی خوبی داره و ملت میان پیکنیک و اینا هم اینجا میکنن. این دوستانم اینجا برای اعتراض به بی‌مسئولیتیایی که منجر به گلوبال وارمینگ و تغییر آب و هوا و اینجور چیزا میشه نشستن اینجا. Thank you. اعتراضشون بیشتر به سیاست‌های نادرسته دیگه، نه مثلا خود مردم، که اون سیاستمدارایی که نمیتونن مسئولانه برخورد کنن و بذارن کنار. حالا اومدیم وارد گوگل شدیم، ساختمون گوگل، اونم علامت گوگل کلاود. امیدوارم به غذاش برسیم چون که الان 1:30 خورده‌ای رسیدیم و تا 1:30 غذا میدن. کاشف عمل اومد که غذا رو اینجا تا 2:30 میدن، واسه همین میتونیم قشنگ با دل راحت غذا رو برداریم بخوریم. حالا اومدیم بریم یه ساختمون دیگه اش که گفتن ساختمون اصلیش اونه. حالا یه توضیح خواستم بدم برای اونایی که اگه احیانا ولاگای قبلی رو ندیدین یا ولاگایی که راجب کارمون بود و ندیدین، من چون تو شرکت گوگل کار میکنم به دفترهای بقیه کشوراش هم دسترسی دارم، میتونیم بریم مهمون ببریم، غذای رایگان بخوریم. واسه همین تو هر کشوری که میریم حتما سر میزنیم به دفتر گوگلش. آره، برای همین نه تنها وقتی میایم گوگل با غذای و کشور آشنا میشیم، بلکه
حالا دیزاینای اون کشور و اینا رو تو آفیس‌ها می‌بینیم. معمولا این آفیس‌های گوگل تو قسمت بیزنسی شهر ساخته میشن و میایم اون مرکز هم می‌بینیم و خیلی وقتا هم تو برجای خیلی بلند هستن و یه نمای خیلی عالی به شهر دارن. حالا بریم وارد این یکی ساختمونش. ببینید توی این گوگل تفاوتش با گوگل‌های دیگه اینه که از این پلاستیک‌های چه پلاستیکی گذاشتن اینا که میتونید بیاید اینجا مدل آبی که میخواین رو انتخاب بکنید. دیگه الان ما یه دونه برداشت میذاریم اینجا، بعد میزنیم 590 میل و آب معمولی یا گازدار. من خودم آب هندونه‌شو انتخاب کردم چون خیلی خوشمزه است. آره مثلا مامانم مینتشو گرفت. حالا این آب رو بهتون میده و این درا هم گذاشتن که بذاری روش رو ببرید با خود ببرید. اینا چیزاییه که داره میبینی؟ اینا مثلا باید باحال باشه. این چه؟ آره پایینشو خب اون برم بستنی داره حبیبی. خب دیگه اشغالای کسی رو هم گذاشتیم که بره توی آشپزخونه برای شسته شدن. حالا داریم وارد آفیس بعدی میشیم. خوشگله این یکی. آه چه خوشگله، نگاه کن فریمشو ببین. یکی آفیسش تنوع بستنیش یه دونه بیشتره. اینجا هم قسمت مایکرو کیچن گوگله که کلی چای و قهوه گذاشتن برای کارمندا که بتونن استفاده کنن به علاوه یه سری ناتس و اسنک. ببینید اینجا حالت تلفن بوت گذاشتن. همونطور که گفتم خیلی از گوگل های هر کشوری اون نمادهای مختلف اون کشور رو میذارن داخل آفیساشون. آره ببین کاربرد اینو نگاه کن. میتینگه. میتونی بشینی کار کنی. نه میتینگ روماش که جداست ولی موقعی که میتینگ روم کم میاد طرف میتونه همجوری لپتاپشو برداره بیاره اینجا جلسه‌شو برگزار. خیلی باحاله این چیزای نمادین رو میذاره اینجا. این طرف هم از این لوله کشی‌های قدیمی تو رو اومده کشیده رو در دیوارش. آره خوشگله. حالا وارد طبقه 4 گوگل میشیم، قسمت گیم رومش رو می‌خوایم ببینیم. قسمت آفیس هم که اجازه نداریم فیلم برداری بکنیم، برای همین فقط هر گوگلی که میریم قسمت غذاخوری و گیم روم و لابیش رو میتونیم فیلم برداری کنیم براتون. اینجا قسمت کافی لبشه، کلی قهوه سازهای مختلف رو اینجا گذاشتن به علاوه یه دونه پارک باحاله به اسم گوگل پارک همین بغل درست کردن و اینجا هم انواع اقسام کافی ها و چایی ها رو میبینیم. حالا رسیدیم به موزیک روم و گیم روم. خب کدومش اول بریم؟ بریم موزیک روم. میگه داخل اینجا یه سری دوربین گذاشتن که یه جای دیگه میتونن از تو دوربین داخل این اتاق ببینن. ضبط نمیشه فقط همینجوری بحث فانه. یه جای دیگه که هستن اسم من اینطور. پس اول میریم گیم روم. یه پینگ پونگ بزنیم ها؟ آره اینجا هم که برای گیمرها ساختن با کلی بازی‌های مختلف. اینم از موزیک رومش. اینجا رو ببین چقدر بانمکه این کافی میکرش. میتونی بیا اینجا قهوه‌تو برداری و بری توی آفیست. اینجا از این دستگاه‌ها که میشه لوازم کار ازش گرفت. مثلا چه میدونم شارژری گم کرده باشی، چیزی لازم داشته باشی، مثلا هدفون و نمیدونم سیم و شارژر و اینجور چیزا رو میتونی بیام اینجا مجانی بگیریم.
اینجا هم وسایل حالا خودکار و ماژیک و اینجور چیزاست که برای کارمندا گذاشتن. این از این طرف هر مدل برقی که داشته باشین بهش میخوره. از این طرفش هم هر مدل برقی که تو اون کشور باشه از این ورش در بیاد. مثلا انگلیسی این شکلیه، این آمریکاییشه. ساخت خود گوگل هم هست. آره اینه که برند گوگل. اینم اروپایی. این یه دونه‌اش رو باید تو کنیم تا درست شه. واو این قسمتش دیگه خیلی لاکچریه. اینا نفاده میکنم یه روش چرت میزنیم. صندلی ماساژ. این برم یه صندلی ماساژی که یه نفر داره ازش استفاده میکنه. اینم که خیلی خفنه. میری رو همه چرت میزنی وسط کار، همه چرتت گرفت اینجا استراحت میکنی. خودش چرت زدن وسط کار خیلی چیز مهمیه. آدم مغزش دوباره تازه میشه. بعد گوگل میدونه که چقدر مهمه، واسه همین راحت همه جا تو همه دفترها از این قسمت‌های مخصوص چرت زدن گذاشته که آدم‌ها بتونن برن مغزشون رو تازه کنن برگردن سر کار. اینجا هم قسمت یه مایکرو کیچن دیگه است. این مایکرو کیچن ها که بهش میگن در واقع آشپزخونه کوچولو، توی تقریبا هر بخشی از شرکت‌های گوگل یه دونه هستش برای کارمندای اون بخش که بتونن بیان اسنک و قهوه و چای بردارن و دوباره برگردن سمت میز کارشون. یه دونه لندن ترانسپورت هم گذاشتن، همین اتوبوس قرمزاییه که توی شهر دیده میشه داخل همین آفیسه گوگل. آره اینم باز یکی دیگه از تزییناتی که گفتیم تزیینات خاص اون کشور رو میارن میذارن. نگاه این فاصلین پشتش هم که گوگل کلاوده. اون ساعت بزرگی که دیدیم بیگ بن بود، حالا شما رو معرفی میکنیم به لیتل بن. لیتل بن ساعت کوچولوی لندن. دیگه از آفیس گوگل اومدیم بیرون و گشت و گذارمون ادامه دادیم. حالا داریم میریم سمت قصر پادشاه باکینگهام پلس. این هم هست ویکتوریا پلس. چه چیز خوشگلیه. این قصر ویکتوریا در واقع یه دونه تئاتره. نگاه بالاش یه دونه بالرین داره. خیلی بامزه است. کول بریتانیا. اوه همه چی رو با بانو ملکه گذاشتن رو لیوان و تازه کوزه ملکه. نره ملکه تکون می‌خوره. میتونین بخرین و بذارین جلوی ماشینتون اینجوری هد بزنه. چه قیری میده ملکه. نگاه ملکه چه قیری میده. اینا این با چیزه با سولار کار میکنه. الان دیگه اینا گذاشتن. آره حالا اومدیم سوار یکی از این اتوبوس‌ها شدیم 2 طبقه. آقا ما تا پای این قصر پادشاه اومدیم. برنامه اون یکم عجیب غریب شد چون دیر شده بود واسه این لندن دانجنه که براش بلیط خریده بودیم از صبح. مجبور شدیم سریع بپریم تو اتوبوس بریم اول اونو به بلیطمون برسیم بعد دوباره برگردیم بیایم قصر پادشاهی رو ببینیم. با اون که دقیقاً تا دمش هم اومدیم. حالا بریم ببینیم لندن دانجن چجوریه. دوباره برگشتیم اینجا. Hello. Hey. Are you good to get? Thank you. Yes. همه آماده ایم برای ترسیده شدن و هیجان و تاریخ. شما آماده این؟ خب این نمایش ترسناکمون همین الان تموم شد. چطور بود؟ دوست داشتین؟ عالی بود، خیلی سرگرم کننده. آره فضایی که درست کرده بودن خیلی جالب بود. آره که یه خواهی به ترسی نبود.
ترسیدی؟ نه ترس. بیشتر ماجراهای مختلف رو میگفتش. آره یه جای روح باش. آره واقعا هر کدومش یه تیکه تئاتر بود. آره بعدم هنرپیشه قشنگ بودن. جالب بود واقعا. Yo, it's the cries of mourning and pain that keep me awake each night. بعدم قشنگ میذاش شدم تو فضای قدیمی انگلیس، از اون انقلاب ناموفق گرفته تا جادوگری و اینا. جادوگرا رو معمولا میسوزوندن یا زندانی میکردن. آره شکنجه هایی که معمولا میدادن و کسایی که زندانی میشدن معمولا خیانت کرده بودن یا میخواستن شاه رو بکشن. آره خیلی جالب. رو به آتش بکشن. این دقیقا ربط داشت به یکی از قسمت‌های تاریخ انگلیس که میخوایم بهتون خلاصه بگیم بعدن که جلوی همون قصر انگلیس، ولی این تو فضای سال 1604 برگزار میشد. بعد اولش گفتن که ما مثلا جزء گروهی هستیم که میخوایم علیه شاه توطئه بچینیم و بریم شاه رو مثلا منفجر کنیم و اینا. ما رو همینجوری بردن گفتن که شما خائنین، باید محاکمه بشین. ابزار شکنجه رو نشون دادن که با چه چیزایی اون آدما رو شکنجه می‌کردن و همینجوری تو راهروهای مختلفی می‌بردن. تو قسمت بعدی هی میرفت مثلا جنبه‌های زندگی روزمره توی یه رستوران، ولی به صورت ترسناک، مثلا تو کافی شاپ، تو شیرینی خوری، نمیدونم جایی که ممکنه روح بیاد. آره یه جا دیگه مثلا گفتن یه جادوگر رو دستگیر کردن، بهش اتهام جادوگری زدن، ولی بعد یه جادوگر واقعا بلند میشد و خیلی نمایش ترسناک باحالی داشت. آخرش هم که بردنمون توی یه جا که محاکمه کردن که گفتن همه خائنا رو باید ببریم محاکمه کنیم، چند نفر رو آوردن بالا به عنوان نمونه محاکمه کردن و بعد دیگه نمایش همونجا تموم شد. یه قسمت هم بودش که بیکری بودش، ولی طرف اومد با کله و انگشتا و نمیدونم کلا گوشت آدما پای درست می‌کردش، مثلا پای انگشته. آره اینا رو هم گرفتیم برای سوغاتی. هر سه تاشو میداد 25 پوند. ازتون عکس میگیره اولش، بعد بهتون مگنت میده. پکیجش اینجوریه که سه تاشو 25 پوند میده هر سه تا عکسو. اگر دو تا بخواید بهتون 20 پوند میده. اینم عکسای ما خیلی باحال شد. اصلا قیافه بابا. عکسا رو کوچولو گذاشته برای اینکه بذاریم تو مگنت. آره ولی بزرگش هم گذاشته. این نگاه کن فقط قیافه بابا رو. این آخرش گفتیم هر کدوممون یه دونه عکس داشته باشیم. آره اینجا هم همون جاییه که مثلا آخرش بردن برای محاکمه، ماها الان خائنیم. بعد این قاضی که اون بالا داشت محاکمه میکرد الکی سر هیچ و پوچ به همه گیر میده. آره اینم یکی از قسمت‌های خیلی باحال نمایش بود که بردن اون توی اتاق و این جادوگره خودش هم بود، نه همین دختره بود، اومد و هی از یه نقطه غیب میشد میرفت توی یه نقطه دیگه، چراغ خاموش میشد، رعد و برق میزد، یهو گفت من جادوگر نیستم. آره الکی به من تهمت دادن. She was found over on Bucks Road. She was a working girl and ولی تیو لرز میکرد قشنگ تو اون سالونه، خیلی باحال بود. خلاصه اینم از اون قسمتش. این قسمت سوغاتی فروشیش هم که باز یه کافه هم داره، حالت همون خیلی فاز قدیمی درستش کردن. کی پیانو زدن یاد گرفتی تو؟ اینم پیانویی که خودش داره زده میشه، پیانوی ارباب. تازه با این عکسایی که خریده یه بگم اومد که نوشته انقدر خرید کن تا بمیری. جونی دراد. اینجا هم کلیسای وستمینستر ابی هستش، دقیقا کنار وستمینستر پلس که محل تاجگذاری شاهه و 1000 ساله که اینجا تاجگذاری انجام میشه. آره بهش میگن انگلیکن چرچ، انگلیکن هم یعنی انگلیسی طور. بعد اون برم همون پلس وستمینستر و بیگ بنه که قبلا رفتیم دیدیم.
از حقایق جالبی که تو لندن خوبه بدونید اینه که کل این مجموعه وستمینستر توی جنگ جهانی هیچ آسیبی ندیده. آره همین وستمینستر ابی که این کلیسا باشه، همون پشتیش وستمینستر پلس، اینا جفتش در امان میمونه از هیتلر و آسیبایی که میخواستن بزنن کلا به سیستم شاهنشاهی انگلیس. نگاه از این تلفن بوتا که تو گوگل هم یه دونه‌شو گذاشته بودن. کلا تو لندن از اینا زیاده دیگه، جزء چیزای نمادینی هست که اینجا دیده میشه. قصر باکینگهم محل زندگی شاه و ملکه و کلا خانواده سلطنتی که تا اون ته هم ادامه داره و از اونجا ورودی باغش رو میتونین ببینید. باغیه که توش قدم میزنن و حال میکنن. این هم میدون ویکتوریا، مجسمه ویکتوریا. و حالا گفتیم که همینجا یک کوچولو راجع به تاریخ انگلیس صحبت بکنیم. خیلی مختصر اطلاعات جالبی که دوست داشتیم بدیم چون ما هر جایی که میریم اگه تو ولاگامون دیده باشین راجع به تاریخش هم حرف میزنیم. ولی خب جالبه که خیلی از این کشورهایی که ما قبلا میرفتیم یه اسمی از انگلیس توش میومد به عنوان استعمارگرشون. مثلا اگه ولاگ مالزی رو دیده باشین، هنگ کنگ رو دیده باشین، مرز میانمار، چه میدونم سنگاپور و حتی بلیز، تمام اینا مستعمره انگلیس بودن و همیشه ما میگفتیم که کی انگلیس اومد اینا رو گرفت، چرا اومد گرفتش، چه منابعی داشتن که انگلیس میخواست غارت کنه. بعضیاشون رو به صورت صلح‌آمیز میرفت میگرفت، مثلا به بهونه اینکه بیاد اونجا رو پیشرفت بده و کلا تو زمانهای مختلف رویکرد انگلیس به استعمار متفاوت بوده. ولی کلا چیزی که میخوام بگم اینه که ما همیشه میرفتیم تو این کشورها راجع به تاریخشون حرف میزدیم و از انگلیس اسم میبردیم. حالا اومدیم توی خود انگلیس، همون کشوری که اون استعمارا رو انجام میداد و حالا میخوایم راجع به تاریخ اینجا صحبت کنیم. کشور انگلیس کنونی تو بیشتر تاریخی که باش آشنا هستیم امپراتوری داشته، یعنی شاهنشاهی داشته، یک کینگدم بوده و همیشه هم با فرانسه رقابت داشته و این چیزیه که مثلا اکثرا راجع به انگلیس میدونیم و حالا مثلا هنوز هم اون سیستم شاهنشاهیشو داره ولی امروزه اکثرا میگن بیشتر حالت نمادین داره و قدرت اصلی و نخست وزیر و پارلمان دارن. حالا یکم من بخوام به این دیدگاه تاریخی که همه نسبت به انگلیس دارن اضافه کنم چند تا نکته. این که اول تا قبل از امپراتوری رومی کلا تو این ناحیه هیچ حکومت واحدی وجود نداشته، همینجوری شهر برای خودشون حکومت‌های مختلف داشتن. تازه امپراتوری رومی میاد کل این قسمت‌ها رو میگیره و این سیستم امپراتوری رو اینجا اصلا مد میکنه، راه میندازه و بعد از اینکه امپراتوری رومی میپاشه دیگه آروم آروم حکومت‌های واحدتر اینجا شکل میگیره که به مرور زمان اینا هم با هم متحد میشن و میشه یونایتد کینگدم که در واقع الان یونایتد کینگدم فقط انگلیس نیست دیگه، میدونیم که اسکاتلند و ویلز و ایرلند شمالی و حتی مثلا اون پایین جبل الطارق و یه سری جاهای دیگه جزء همین یونایتد کینگدم هستن. یعنی در واقع یه کشوره که مجموعه‌ای از کشورهاست، مثلا اسکاتلند، ویلز، اینا هر کدوم هویت کشوری خودشونو دارن. اگه سرچ کنی به اسم کشور میاد بالا، تیم ملی فوتبال دارن، ولی از طرف دیگه یه دونه بالا کشور هست به اسم یونایتد کینگدم که تو سازمان ملل فقط همین یه دونه عضو دارن. خلاصه این حکومت واحد دیگه از یه زمانی تو تاریخ مثلا دیگه شکل میگیره و توی قرن 13 جالبه که اینجا پارلمان شکل میگیره. یعنی سیستم پارلمانی انگلیس مال قرن اخیر نیست، خیلی قدیمی تر از این حرفاست. 700-800 سال پیش اینجا سیستم پارلمانی شکل میگیره و از همون موقع همیشه اون پارلمان رقابت داشته با اون حکومت شاهنشاهی که مثلا قدرت حکومت شاهنشاهی رو کم کنه، نقش گروه‌های مختلف رو توی اداره کشور بیشتر کنه و البته تو مثلا یه سری از دوران پارلمان تحت نظر مستقیم حکومت بوده، مثلا دوران کینگ هنری هشتم توی تودرا که اون مثلا خیلی از پارلمان استفاده می‌کرده برای افزایش قدرت خودش. کلا این قدرت بالا پایین داشته ولی یه سری وقایع جالب توی این تاریخ هست که دوست دارم بگم. یکی این که تودرا که دور و بر قرن 16 بودن، یکی از سلسله‌های انگلیس تودرا بودن که یه سری اتفاقای جالب اون زمان افتاده. یکیش کینگ هنری هشتم بوده که میاد 6 تا زن میگیره، اینا هم اجازه نداشتن چند همسری کنن شاهاشون، باید مثلا هر بار که می‌خواسته از یه زنش جدا بشه بره با یکی دیگه یا بعد یه انگی به طرف میبسته، دو تاشون رو اعدام میکنه، اون زناشونو به یه بهونه اعدام میکنه
که بتونه بره یه زن دیگه بگیره و تلاش کنه برای پسردار شدن. آخرم پسردار نمیشه، یعنی همه زناشو یا میکشته یا به یه بهونه ازدواجشو باطل اعلام میکرده. مثلا زن اولشو که باهاش یه دختری به اسم مری داشته که بعداً ملکه هم میشه اتفاقا، اون ازدواج اولشو میاد باطل اعلام میکنه که بتونه بیاد با ان بولن ازدواج کنه که اون مثلا یه همسر دیگه‌اش بوده که یه دختری داشتن به اسم الیزابت. کلا از هر زنش خسته میشده یا بهش پسر نمیداده میرفته به یه بهونه‌ای دنبال یه زن دیگه. اون ان بولن هم که به خاطر عشق و عاشقی میره زن اولش باطل اعلام میکنه، باهاش ازدواج میکنه، آخر اعدامش میکنه. خلاصه خیلی شاه عجیب غریبی بوده و همین آدم یه مدت حسابی از لحاظ مذهبی طرف کلیسا بوده و قوانین کلیسا رو اجرا میکرده. بعد یه زمانی این کرامول یه نفری بوده که میاد زیر گوشش میخونه، اون یکم ضد مذهب بوده، میگه بیا کلا سیستم کلیسا رو عوض کنیم و این کارو میکنه. آخرش هم همون کرامول رو اعدام میکنه. یعنی کلا میرفته با یه سری آدم یا با ازدواج میکرده آخر اعدامش میکرده، یا یه سری آدم میآورده به عنوان مثلا مشاور اصلی خودش، کلی تو کشور تغییر ایجاد میکردن و آخرش خسته میشده همون آدم رو اعدام میکرده. خیلی شاه عجیب غریبی بوده. دختر اولش مری میشه بلادی مری، کسیه که بهش میگن بلادی مری. یه ملکه‌ای بوده که به خاطر اینکه مثلا مامانش خیلی بهش ستم شده، مامانش ملکه اینجا بوده که بعد اون همون که گفتم زن اول کینگ هنری که میاد طلاقش میده یا باطل اعلام میکنه ازدواجو، به اون دخترم خیلی ستم میشه. در نهایت اون دختره دوباره به عنوان پرنسس واقعی به رسمیت شناخته میشه. حالا جزئیاتش یادم نیست ولی توی فیلم تودرز میتونین اینو ببینین، اون یه سریالی بود که من کامل دیدم. این آخرش به ملکه‌ای میرسه و انقدر عقده‌ای بوده که هم عقده‌ای بوده هم حسابی مذهبی بوده و میاد مثلا یه جورایی انتقام ستمایی که به خودش شده رو بگیره و هر کسی غیر مذهبی بوده رو کلا میزده شلاقم میکرد. انقدر کشت و کشتار میکنه توی دوران ملکه‌ایش که بهش لقب بلادی مری رو میدن، مری خونریز دیگه. و البته بعدش هم دختر دوم همین کینگ هنری میشه شاه که ملکه الیزابت اول بوده، اونم باز دوباره دوران جالبی داشته، برخلاف خواهر ناتنیش دوران خیلی پیسفول یعنی صلح‌آمیزی داشته. میشه شاه، میشه ملکه. خب آره اینا چند تا از قسمت جالب تاریخ شاهنشاهیشن. یه قسمت جالب دیگهش توی قرن 16 که در واقع اون زمان یهو پارلمان میاد و میگه که آقا شاه نباید قدرت داشته باشه، اصلا چرا قدرت داشته باشیم به رهبری یه نفر به اسم کرامول. باز دو تا کرامول داره تاریخ انگلیسی که همونیه که با کینگ هنری رفیق بود و ضد مذهب بود و کلا سیستم مذهبی رو تغییر داد. یکی این کراموله بوده که میاد یه جورایی علیه شاه کودتا میکنه و قدرت رو به دست میگیره. یعنی میگه که آقا شاهنشاهی نباید داشته باشیم، باید کامنولت داشته باشیم. جنگ داخلی میشه، شاهو کنار میذارن و خودش عملا میشه شاه جدید، یعنی خودش میشه حاکم جدید انگلیس. ولی در نهایت اون که میمیره پسرش میاد جاش که خیلی آدم بی‌عرضه‌ای بوده و ناتوان بوده و خیلی کشور به هم میریزه. انقدر به هم میریزه که باز دوباره میان پسر همون کینگ چارلز اول که اعدامش کردن به رهبری کرامول، پسر همونو دوباره میانن میکنن شاه و دوباره سیستم شاهنشاهی انگلیس ادامه پیدا میکنه. دیگه حالا بعدها به تدریج دیگه قدرت شاه نمادین میشه که دیگه میدونیم الان حدوداً چجوریه شرایطش. ولی یه بخش دیگه از این تاریخ انگلیس مربوط میشه به جنگ جهانی اول و دوم که حالا اونا رو تو این ولاگ راجبشون صحبت نمی‌کنم، به خاطر اینکه می‌خوایم آلمان که رفتیم یه ذره بیشتر راجع به جنگ جهانی هم صحبت کنیم و انگلیس هم خب کاملا توش دخیله دیگه. اینم از یه خلاصه از تاریخ این کشوری که همیشه توی ولاگ‌های دیگه ازش یاد می‌کردیم. البته یه چیزم راجع به استعمارهایی که انگلیس کرد میخواستم بگم. خب اولا که اینجا الان فرصتش نیست که بخوایم کامل راجع به تمام استعمارهایی که کرد صحبت بکنیم. توی ولاگایی که رفتیم مثلا مثل بلیز و هنگ کنگ و مالزی و سنگاپور و اینا میتونین راجع بهش یاد بگیرین و همچنین کانادا. ولی یه نکته که میخواستم بگم اینه که بعضی وقتا این استعمارش مثلا مردم اون کشور نسبت بهش ذهنیت مثبتی دارن، مثل هنگ کنگ. مثلا تو بریم با مردم هنگ کنگ صحبت کنی اصلا ناراضی نیستن از اینکه مستعمره انگلیس بودن و برعکس از اینکه برگشتن به چین خیلی ناراحتن اکثرا و ارق انگلیسی دارن هنگ کنگیا اکثرا. حالا نمیتونم از قول همشون حرف بزنم ولی چیزی که فهمیدم اکثر اینطوره. ولی مثلا یه سری جاها رفتن انقدر ستم کردن مثل بومیای کانادا، خب اونا رو خیلی بهشون بدی کردن، هم خیلی کشتنشون هم مثلا مریضی آوردن، خیلی هاشون کشته شدن و کلا ذهنیت ها نسبت به استعمارایی که انگلیس کرده بستگی به جایی که هست و زمانی که رفتن استعمار کردن خیلی میتونه متفاوت باشه.
ولی در کل معمولا نیتشون این بوده که برن از منابع اون کشور استفاده کنن دیگه. حالا بعضی وقتا به اون کشورم خدمت میکردن، بعضی وقتا نه، فقط میرفتن غارت میکردن. ولی میگم هر کشوری با جای دیگه فرق داره. پیشنهاد میکنم اون ولاگا رو ببینین، ولی جاهای دیگه هم که بریم مستعمره انگلیس بوده باشه باز دوباره راجبش صحبت میکنیم و سعی میکنیم با هم یاد بگیریم. زندگی شبانه لندن رو ببینیم. اومدیم لستر اسکوئر که میشه میدون لستر و پیش شهلا جون دختر دایی بابام که 10 سال لندن زندگی میکنن و یه قرار امشب باهاشون باشیم. به به، خیلی خوشبختم. خوش بگذره لندن. مرسی. یه جورایی از غربت در اومدیم، احساس میکنم که فامیلامون رو داریم میبینیم و کلی خوشحالیم. انشالله که بهتون خوش بگذره و هرچی که دوست دارید اینجا لذت شو ببرید. مرسی. این میدون ترافلگار رو میگن قشنگترین میدون این قسمت از لندنه. کلا اینجا یه مجموعه ای از میدونا هست که زندگی شب اصلی لندن اینجاست. اصطلاحاً به کل منطقه میگن پیکادلی، ولی در واقع پیکادلی فقط اسم یکی از میدونا هست. بعد منطقه سوهو هست، چاینا تاون، اینا همه نزدیک به همه. قبلش هم که الان لستر اسکوئر بودیم، میدون لستر بودیم که شلوغ‌تر از بقیه‌اش بود به نسبت. مثل این که وسط هفته که میای فقط همون قسمت لستر اسکوئر یه ذره شلوغه، بقیهش به اون اندازه شلوغ نیست. آخر هفته تمام این منطقه ها پر آدمه، ولی من فکر میکنم که 10 سال پیش وسط هفته هم میومدی کل شلوغ بود. فکر میکنم الان یه ذره تمرکز بیشتر رفته رو آخر هفته، ولی اینجا رو به هر حال از تو تمام این میدونا این یکی رو میگن از همش قشنگ‌تره، واقعا هم زیباست. روبروی همین میدون موزه ملی رو داریم که خیلی معماری و تم تیپیکال اروپایی رو داره با این ستونایی که میبینید. این هم یکی دیگه. یه خبر میدم. آره ما اومدیم لندن. اومدیم وارد یکی از این کازینوها شدیم که بریم ببینیم رستورانش چجوریه. گذاری روز دوممون رو در شهر لندن شروع کردیم و الان اومدیم پل لندن یا لندن بریج. این پل معروفیتش رو به 2 دلیل میگیره. یکی این که در قرون وسطا از چند صد سال پیش این تنها پلی بوده که رودخونه تیمز رو طی می‌کرده و دو طرف لندن رو به هم وصل می‌کرده. البته الان که پل زیاده ولی قدیما فقط همین بوده. دلیل دومش اشتباه لوپی بوده، به خاطر اینکه اون تاور بریج که اون طرف هست هر چند ساعت یه بار کشتی میاد ازش رد میشه و این پل کامل باز میشه و خیلی‌ها به خاطر اینکه اون تاور بریج این ویژگی رو داره اشتباهی فکر می‌کنن لندن بریج این ویژگی رو داره و به معروف شدن لندن بریج کمک کرده. ولی حالا لندن بریج اصلش به خاطر قدیمی بودنشه. تاور بریج رو هم در ادامه میریم میبینیم.
رسیدیم به برو مارکت، یه بازار شلوغ زیر ریل قطار که حالا میخوایم بریم داخلش رو ببینیم. گوشت و میوه و غذای پخته و لبنیات و همه این چیزا رو اینجا میفروشه. واو عجب چیزیه. بریم. نگاه. سنگریه؟ آره 6.5 کن برای یه لیوان، 28 برای یه برای پارچ. کل پارچش. نگاه اینجا غذا مزه هم میتونی بخوری 10 پوند در میاد، یعنی مثلا خیلی ارزون تر از این که بری تو رستوران تو لندن غذا بخوری و خیلی هم باصفاتر. من واقعا جایی مثل لندن ترجیح میدم اینجور جاها غذا بخورم. اوه بیکنه اینا. من که انتخاب کردم کجا میخوام نهار بخورم. ببین اسم رستورانش ویسکی جینجره ولی همه چی داره. چه غذاهایی. من میخوام هات داگ اینجا بخورم. آقا بعد ما صبحونه تو خونه خوردیم، باید الان می‌اومدیم اینجا می‌خوردیم. همش تقصیر این بابا که رفته تخم مرغ و پنیر گرفته بود. ما مجبور شدیم صبحونه بخوریم بیام که اونا نمونه خراب شه. حالا این همچین رستورانایی نمیتونیم کنن غذا بخوریم. غذای سالم بهشون دادم حواس جانکی. اسمایی انتخاب میکنن. درانک چیزز، پنیرهای مست. اگه علاقه دارین سفرهای ما رو به صورت زنده ببینید میتونید پیج اینستاگرام اونا همین الان فالو بکنید و تمام استوری ها رو به موقع و زنده ببینید. Hello, how are you? Hello. آره. فوق‌العاده است این بازار. همینجوری از یه قسمت باحال و با صفای دیگه وارد یه قسمت باحال و با صفای دیگه میشیم. هی خوشگل‌تر و خوشگل‌تر میشه. به وجد اومدم من اینجا. نیکا تو چی؟ میوه میخوری؟ میوه طبیعی؟ آره. این بهتره. اپل جوس داره، جینجر و میت و آووکادو، کیوکامبر و سلری و من همونو میخوام. تو چی؟ اینو من همین. Okay, we'll get 2 green mean machines please. همین نوشیدنی ها 3 تا شد 17.5 پوند. اینقدر کوچولوه. عجب صدف پلویه. اینم صفش. نگاه خیلی طرفدار داره صدف پلو. نگاه کن این همینجوری صف صدف پلوه ها. همینجوری تا اون ته ادامه داره. دارم وسوسه میشم منم برم توی صفحه اینقدر صف بستم برای غذا. احتمالا غذاش خیلی خوشمزه است دیگه. آره. تازه اینجا تهشه.
بعد زیتونای مختلف داره. نگاه اینا قارچ ترافل یا همون دنبله که تو شیراز میگیم دنبل کوهی، قسمت‌های دیگه جنوبم هست، ولی نگاه کنین چقدر گرونه. هر 100 گرمش 34 پونده. تو شیراز اینا میشه چقدر؟ 1 کیلوشو میگیریم مثلا 20 دلار. الان این یه دونه 66 پونده. البته قیمت‌های الان نمیدونم چقدر، خیلی تغییر کرده در طول سالا. شیرازی‌ها اگه از قیمت روز دنبل اطلاع دارین توی کامنت‌ها برامون بنویسید. تو آمریکا و اروپا و این برا کلا خیلی روغن ترافل خیلی محبوبیت داره و اینا البته یه ذره فقط روغن دنبل داره، بقیه‌شو روغن زیتون میریزن و بازم کلی بهش عطر و بو میده. اینم عسل ترافل که خیلی خوشمزه بود، من خیلی دوستش دارم. آره یه ذره از این عطر اون دنبله ریختن تو عسل شده وایت ترافل هانی. در نهایت اگه پولتون نرسید به هیچ کدوم از این ترافلا، قارچای معمولی هم گذاشتن. آره دیگه 235 پوند واسه 100 گرم نمیخواد بدیم، اینا رو هم میتونیم بگیریم. اینجا هم هستش 1 و 30 پوند 1 و 90. حتی اگه 5 پوند هم نخواستیم بدین 1 پوندی هم داره. واو جک فروتاش اندازه کله فیله. تو آمریکا من 1/5 اینو خریده بودم، این خیلی گنده بود. ببین الان از اینجا کاملا مشخصه که این مارکت دقیقاً زیر پل ریل راهن درست شده. اومدیم توی این پارکه به اسم پاترسفیلد که تهش میرسه به یه جایی که زاویه دید داره به همین تاور بریج که توی برنامهش نگاه کردیم قراره به زودی باز بشه. حالا بریم ببینیمش. حالا رسیدیم به تاور بریج یا پل برجی که تا چند دقیقه دیگه قراره باز بشه برای این کشتی که به زودی قراره ازش رد بشه و سایزش بزرگه. اومدن اینجا دارن عکاسی میکنن کنار تاور بریج. جای قشنگی رو انتخاب کردم خدایی. آره. کنار این اونجا یه کشتی ساکنه، یه کشتی تاریخی جنگیه. نگاه چقدر توپ و تانک دور و برشه. ولی برای خودش همینجوری اونجا لنگر انداخته و جاذبه توریستیه. حالا میخوایم بریم بالای همین برجه، بالای اون پل برجی. حالا بریم از روی همین پله که الان باز شده بود پیاده رد بشیم. چی شده؟ همین الان بوقشون به صدا در اومد به خاطر اینکه یک کشتی بزرگ دیگه میخواد رد بشه و این بوق میزنن و مردم اینجا دیگر میدارن که دوباره در رو باز کنن. حالا دوباره این در رو میبینیم که باز میشه ولی نفر از روی خود پل. یا در رو دارن میبندن. بچه چقدر حیف شد. الان یه فیلم گرفتیم این پله باز شد، دقیقاً از بغلش فیلم گرفتیم، کشتی اومد رد شد، بعد فهمیدیم که روی حالت ریکورد نبوده. حالا اشکال نداره، اگه فیلمشو پیدا کردیم از اینترنت براتون اضافه میکنیم اینجا. چیزی که از بالای پل دیدیم تقریبا یه همچین صحنه‌ای بود، با این تفاوت که برای ما یه کشتی درست حسابی اومد رد شد، نه از این قایقای زپرتی که فقط به خاطر میله درازش مجبور شدن پلو باز کنن و مسافرای کشتی هم از اون پایین برامون بای بای میکردن. خواستم یه نکته جالب بگم. برای خودم خیلی سوال شده بود که چرا این یه دونه پل رو اومدن ارتفاع پایین ساختن که مجبور باشن بازش کنن برای اینکه کشتی‌ها رد شن. چرا نیومدن مثل پلای دیگه که حتی از این قدیمی تر بودن انقدر بلند بسازنش که کشتی راحت خودش بتونه رد بشه. لندن بریج اصلی که تو قرون وسطا ساخته شده که اصلا کشتی اون موقع از اینجا شاید حتی ردم نمی‌شده، انقدر بلند ساخته شده. دلیلش اینه که اون زمان اواخر قرن 19 که تصمیم گرفتن یه پل اضافه کنن برای رد شدن از این رودخونه، برآورد هزینه‌ای که میکنن میبینن اگه بخوان یه پل مرتفع بسازن که از این ور رودخونه بره اون ور رودخونه، قیمتش تقریبا 3 برابر این در می اومده که یه پل خیلی کوتاه‌تر بسازن ولی به جاش این تیکه وسطیشو بتونن باز و بسته کنن. یعنی تقریبا قیمتشو بین نصف تا 1/3 در آوردن با این کار
ولی بجاش هزینه طولانی مدت داره. یعنی الان هر روز دارن کلی هزینه میکنن که اینو باز کنن، ببندن، باز کنن، ببندن، کلی باید ازش محافظت بکنن، نمیدونم تعمیرات و اینجور چیزا داره. ولی با این حال اون موقع گفتن بهتره که هزینه الانمون رو کمتر کنیم، چون تقریبا $1,000,000 هزینه داشته ساختنش و اگه میخواستن کامل درستش کنن بلندتر باشه 2-3 میلیون میشده که به پول الان میشه معادل 100 میلیون. یعنی این حدود 100 میلیون به پول الان در اومده با در نظر گرفتن تورم. اگه میخواستن بلندتر بسازنش میشده 200-300 میلیون و اون موقع خیلی براشون هزینه بر بوده. میگن اوکی بذار اینجوری کنیم هزینه رو میندازیم گردن آیندگان. در ضمن این صفی هم که میبینید برای اکسپلور اینساید، برای طبقه بالاش که حالت شیشه‌ای داره، پل شیشه‌ای داره و قیمت ورودیش برای هر نفر 13.5 پونده که دیگه ما چون وقت نداریم اینو انجام نمیدیم این فعالیت رو. این قلعه‌ای که درست بغل تاور بریجه، به این قلعه میگن برج لندن، تاور آف لندن. یه دونه قلعه خیلی قدیمیه که حالا میخوایم بریم داخلش رو ببینیم. یکی از اسنک‌هایی که خیلی زیاد توی لندن می‌بینید این بادوم زمینی و بادومه که توی کارامل می‌خوابونن و سرخش می‌کنن و میدن بهتون و این بادوم زمینی‌هاش هر کدوم 4 پونده، اونا 6 پونده بادومای من. کارت Yes please. پشت سر من برج لندن رو می‌بینید که 1000 سال پیش توسط ویلیام فاتح درست شده و ساخته شده که یکی از قدرتمندترین شاه‌های انگلیس بوده و اولش این قلعه برای خانواده سلطنتی ساخته شده بوده و خانواده سلطنتی توش زندگی می‌کردن، ولی بعدها رفته رفته تبدیل شده به زندان و حالا راجبش بیشتر یاد می‌گیریم. تیکت ورودیش هم برای هر عدد 34.5 پونده. ویلیام فاتح توی قرن 11 میلادی میاد اینجا رو میگیره، از نورمندی فرانسه میاد. از وقتی که امپراتوری روم فرو میپاشه و اینجا رو رها میکنه، انگلو ساکسنا میان اینجا که در واقع یه گروه آلمانی الاصل بودن که میان توی ناحیه ساکن میشن و بعدش که ویلیام میاد از این گروه‌های انگلو ساکسن قدرت میگیره. کلا یکی از دلایلی که زبان انگلیسی انقدر ترکیب آلمانی و لاتینه همینه، به خاطر اینکه آلمانی‌ها اومدن اینجا، بعدش ویلیام که مثلا فرانسوی لاتین بوده میاد و زبان انگلیسی که به تدریج شکل میگیره کلا میشه ترکیب آلمانی و لاتین. الان انگلیسی ریشش قشنگ نصف آلمانی نصف هم لاتین. این برج لندن یا این قلعه 3 تا بخش اصلی داره. یکیش برج سفیده که قدیمی ترین برجشه و یکی دیگهش برج خونیه که اونجا وقتی اینجا رو تبدیل میکنن به زندان توی اون برج خونی اعدام انجام میدادن و به خاطر همین اصلا این قلعه نماد ترس و رعب و وحشت بوده مدت خیلی زیادی و یه قسمتش هم محل نگهداری جواهرات سلطنتیه و این 3 قسمت رو توریستا میان اینجا که ببینن و این قلعه همچنین میراث یونسکو به حساب میاد. از این زاویه لندن بریج رو داریم از این ور می‌بینیم. این همون پل است که اول رفتیم دیدیم، گفتم که به خاطر اشتباه لوپی و همچنین قدمتش معروف شده. خیلی قدیمی تر از بقیه پلایی که این رودخونه رو از این ورش به اون ورش میگذرونه. حالا داریم میریم به سمت سکای گاردن، یکی از جاذبه‌های باحال اینجاست که خیلی پیشنهاد دادن. بعد باز رسیدیم به یه جایی که پر از این غذا خیابونی است. یکی دیگه از اون سورپرایزهای لندن که همینجوری تو خیابون رندوم راه میری و چیزای جالب پیدا می‌کنیم. چه خیابون خوشگلیه، خیلی نازه. از این ور تا اون ور آدمو یاد نیویورک میندازه. این سوپرمارکت هایی که میبینین همه جا هست بهش میگن تسکو به لهجه خودشون. ببخشید که بد گفتم ولی تسکو. این مثل 7-11 خیلی بزرگه که توی لندن همه جا پیدا میشه و از خوراکی‌های مختلف تا لوازم اولیه هم اینجا پیدا میشه تا الکل و همه چی. اینجا مواد غذایی با قیمت‌های خیلی خوبی میشه گرفت. نگاه پایه که راحت میذاری گرم می‌کنی می‌خوری، 2 نفره 3.5 پوند. 6 تا از این اسپرینگ رولا 2 پوند و 65 سنت. قشنگ یعنی جالب، آدم اگه بخواد کم خرج اینجا غذا بخوره توی لندن میتونه، با اون که انقدر شهر گرونیه. آقا ببینین چی پیدا کردیم اینجا. بانک سپه. اینجا به فارسی هم نوشته بانک سپه.
بانک بین المللی سپه. حالا نمیدونم تخته است الان درش یا نه. کار میکنه مثل این که فقط به پستچی نوشته که اینجا ول نکنین باکسا رو. چه جالب. من زنگو زدم، یه نفر اومد دم در، گفتم که من خیلی کنجکاو بودم ببینم الان شما اینجا میتونین کار کنین به وقتی تو این شرایط تحریم و اینا. گفتن نه به خاطر تحریما فعلا تعطیله. گفتم پس چجوریه به شما که دارین کار میکنین هنوز هستین و اینا؟ گفت آره چند نفر هستیم یه سری کارهای اداری رو انجام میدیم ولی فعالیت مالی نداریم. گفت بانکو نبستیم به امید اینکه دوباره تحریما برداشته بشه و باز بشه و همینجوری الان کارمون فقط نگهداریشه. حالا دیگه من نمیدونم دقیقاً یعنی چی، ولی جالب بود برام. حالا شما اگه کسی هم اطلاعی داره یا حدسی داره که تو این وضعیت تحریم که فعالیت خاصی نداره به جاش دارن چی کار میکنن، کامنت بذارید. بالاخره رسیدیم به بالای این برج اسکای گاردن که خیلی معروفه و ما نتونستیم بلیت ورودیشو اول بگیریم به خاطر اینکه فقط دوشنبه‌های هر هفته داخل وبسایت باز میشد برای 3 هفته بعدی که بشه بوکش کرد، ولی خب ما نمیدونستیم فقط دوشنبه بازه و از طرفی چون که ورودی پارک مجانیه 3 هفتهش کامل پر شده بود به هر حال. و خلاصه اومدیم اینجا و بهشون گفتن تنها راهی که الان بتونین وارد بشین اینه که بیاین از طریق رستورانش غذا بگیرین و اینکه دیگه اکسس داشته باشیم به خود اسکای گاردن. یعنی که ما این کارو کردیم. از اینجا دیگه هم پل لندن رو میشه دید هم پل برجی رو، تاور بریج. واسه همین باغچه هاشه که بهش میگن باغ توی فضا. نگاه همه جاشو اینجوری گیاهکاری کردن. ما الان اومدیم با مترو بریم سمت کمدن مارکت، سمت شمال لندنه. از اینجایی که الان بودیم دوره. این خط زیرزمینیش پله برقیش خراب بود. چقدر شلوغه. الان برای کجا پیاده؟ بالاخره وارد این متروی گرم و شلوغ شدیم. ببین چه خبره. وای چقدر تنگ متروش. دیگه کله آقای جا نمیشه. حالا اینجا اومدیم تو کمدن تاون پیاده شدیم. خیلی محله گوگلی مگولی و قشنگیه. اصلا از مترو پیاده شدیم کیف کردیم. نگاه کنیم. آره پیتزاهاش خیلی جذابه. خیلی بامزه است. که همه دارن کنو سواری میکنن، رنگ و رنگ، کنوهای خوشگل. قاز رسیدیم اینجا به غذا خیابونیای باحالش. این قفلا برای زمانی که دختر پسری که با هم ازدواج میکنن میان اینجا اسمشون رو روی این قفلا مینویسن. البته الان رسم شده اونایی هم که ازدواج نمیکنن کار میکنن. اینا رو قفل میکنن، میندازن کلیدش رو توی آب که در واقع بگن که ما تا ابد قراره با هم بمونیم.
سرنوشتشون رو به هم دیگه قفل میکنن در واقع. آره استیو و مله، این مثلا ان و ال دیگه همینجوری همه اسمشون رو نوشتن. میبینید چقدر بازارش باحاله؟ اصلا حس راستیک قدیمی داره، کاملا حس کهنگی داره، نه؟ آره خیلی نگاه کن اینجا رو ببین، من گشنمه. گشنم شد. اینو ببین. اوه چه چیزای خوبی. او این استیک داره. همینجا که ما با این غذاها هیجان زده شدیم فهمیدیم که صاحب این مغازه افغان هستن. اسم شما چیه؟ اسمارای؟ آره. از کجای افغانستان هستی؟ جلال آباد. جلال آباد. زبان مادری پشتوه یا مادری پشتوه، پدری فارسیه. آها چقدر خیلی خوب صحبت میکنی که کوشش میکنم. عالی هست. بسیار عالی. ما خیلی از بینندگان عزیزمون از افغانستان هستن و خیلی دوست داریم به کشور شما هم حتما سر بزنیم. شما اخیراً رفتین برگشتین افغانستان یا نه؟ نه 10 سال شده نرفتیم. 10 سال نرفتین. البته ایران رفته بودم پارسال. پارسال ایران رفته بودین؟ تهران بودم. چقدر عالی. حسین از شیراز، من از تهرانم. شیراز بسیار کوشش کردم برم خود نشد، وقت نیافتم دیگه. روی فامیل رفته بودم اونجا تهران بود زیادتر. عالی. آقا شما اینقدر زیبا صحبت میکنین، چطور گفتید؟ نمیخوام باید. عالیه، تشکر میکنم. تشکر آقا. خیلی خوشحال شدید. خیلی ممنون. خب چی می‌خواستی الان؟ هیچی، ما اینا رو گرفتیم دیگه. اینا رو گرفتیم. من میکس شاورما لطفا. ما گفتیم همینجا غذامون رو بگیریم که از دوست خوب افغانمون باشه. همکار ایشون از ایران هستش، از شهر زیبای مشهد، آقا محمد. سلامت باشه، خوش اومدید. محمد جان از شهر زیبای مشهده که من خودم 1/4 از طرف مادری، یعنی یکی از پدر بزرگان مال مشهده و حالا 13 سال اینجا زندگی میکنن و می‌خواستیم ازشون بپرسیم که میانگین اجاره خونه ها و کلا خرید خونه توی لندن به چه شکله؟ با سلام خدمت همه حضار. اینجا میانگین اجاره خونه یه خوابش از 1500 تا شروع میشه، 1500 تن توی جای متوسطشه، خب بستگی به جا داره. دو خوابش بین 2000 2500 تا به بالا دیگه. خیلی عالی. بعد خرید خونه به چه شکله؟ خرید خونه از 300,000 تا شروع میشه، استودیو فلت. خونه ها اینجا خیلی گرونه. کسایی که بخوان داخل لندن خونه بخرن برایشون سخته، ولی خب اکثرا که میخوان خونه دار بشن میرن خارج از لندن. پس داخل لندن از 300,000 پوند شروع میشه برای استودیو. برای استودیو. واو. خیلی زیاده. خونه هاش هم نسبت به آمریکا خیلی کوچولوه. بعد درآمدا چطوره؟ مثلا یه مهندس کامپیوتر میدونی چقدر حقوق میگیره؟ از 60-70,000 تا شروع میشه. مالیات چجوریه؟ مالیات درآمد. مالیات 25% از درآمدی که کسب میکنید، ولی خب مثلا برای بیزنس ها فرق میکنه. اگه بیزنس داشته باشی 25% VAT میخوره، یعنی 100,000 تا که کار کنی 25% VAT میخوره. اگه بعد VAT یک مالیاتی هم هست که اونو جدا پرداخت میکنی. بعد کمترین حقوق، کمترین درآمد برای حالا کارگر چقدره در ساعت؟ خب بستگی داره. کارگرایی هستن که اینجا سیاه کار میکنن، ساعتی 5-6 پونده که حقیقتا هم ظلمه بهشون. و کارگرایی که سفید کار میکنن از ساعتی 10-11 پوند شروع میشه به بالا. آره مثلا خود من الان ساعتی 25 پوند میگیرم. خوبه پس. کارهای آزاد مثلا اینجا خیلی جای رشد داره یا مثلا یه جوریه که سعی میکنن همه در یه حد نگه داشته بشن کلا؟ قبلا خیلی خوب بود، مثلا جای چیز داشتی، ولی مخارجا خیلی سنگین شده، دخل و خرج به هم نمیخونه. شما هر چقدر که درآمد داشته باشی همونقدر هم خرج داری. یعنی آره، چون شما هر چی درآمدت بالاتر بشه مالیاتت بیشتر میشه، چیز خرجت زیاد میشه. نهایتش بخوای چیز کنی یه 300-400 پوند در ماه بخوای سیو کنی، اگه اونم احتیاط کنی، وگرنه دخل و خرج به هم نمیخونه. آره ولی اینو کلا در مورد اروپا مخصوصا لندن زیاد شنیده بودم که معمولا هر چی در میاری خرج میشه. این یک واقعیته و من یه پیشنهادی دارم برای اونایی که داخل خود ایران یا خارج از ایران هستن. خیلی هستن میان اینجا دروغ میگن، به هموطنای خودشون دروغ میگن و این دروغا باعث میشه که اونا رو از اونجا بکشونن اینجا و آدمایی هستن که زندگیشون رو میفروشن میان اینجا، بعدش پشیمون میشن. پس من بهشون پیشنهاد میکنم خوب فکر کنن، تحقیق کنن، بعداً انجام بدن.
کلا همیشه به نظر من برای مهاجرت یه برنامه باید مشخص لازمه، داشته برنامه‌ای باشه. که یعنی آدم بدونه میخواد دقیقاً چی کار کنه، فکرش کرده باشه. خیلی ممنون، تشکر میکنم. خواهش مرسی. می‌کنم. خیلی خوشحال شدم. مرسی. لطف کردید. خیلی خوشحال شدیم از آشنایی. حالا اومدیم اینجا که غذامون رو تو این توپه بخوریم. دوره همیه. حالا داریم میرسیم به یکی از مکانهایی که فیلم هری پاتر توش ضبط شده. اینجا دقیقا همون جایی که هری پاتر میره میخوره تو دیوار، میرسه به ایستگاه قطار جادوگران. مرکز فیلم هری پاتر. حالا رسیدیم به پلتفرم 9 و 10 که دقیقاً کنارش یه دونه مغازه زدن به اسم 9 و 3/4 که مغازه هری پاتر. این صفی هم که اینجا می‌بینید که ما می‌خوایم بریم توش وایسیم برای عکس گرفتن با اون چمدونای هری پاتره. Excuse me, this is platforms 9 to 10, but I can't find platform 9 3/4. Do you know where's platform 9 3/4? Platform 9 3/4? Are you mad? Excuse me, where I might find platform 9 3/4. 9 3/4. Think you're being funny, do you? Same every year, packed with muggles. برای طرفداران هری پاتر اینجا واقعا نقطه خاطر انگیزیه. دقیقاً نقطه‌ایه که واقعا هری پاتر رو بچه‌ها میرفتن میکوبیدن خودشون رو تو دیوار. ولی این مغازه رو به صورت توریستی درست کردن تو همین ایستگاه نمادین لندن. چون باتر بیار بود هری پاتر اینا میرفتن میخوردن، آبجوی کره‌ای توی هاگزمید. این از همینا بوده. سلامتی. 4.95 پوند. اگه فوتوشوت حرفه‌ای بخواین اینجا خودشون انجام میدن. حالا یا میتونین با گوشیتون بگیرین یا اینکه یه دونه عکس رو 15 پوند ازتون میگیرن، 2 تا رو 20 تا و 4 تا رو 25 پوند. یا مرکز حرفه‌ای دارن. بودو دیر شد. اینم دقیقاً بیرون این ایستگاه مترو کینگز کراس آدمو یاد خود مدرسه هاگوارتس میندازه. حالا میخوایم سوار یکی از این تاکسی‌های مدل قدیمی لندن بشیم که همه جا پره و بریم سمت یکی از این تی هاوس ها و تجربهش کنیم. اوه چقدر باحال، دوست داشتم همیشه این رو تجربه کنم. از نگاه کن اینجا قسمت کریدیت کارت، اینجا پی میکنی و به صورت متری هستش. هر متری که میره اون بالا نشون میده. الان 3.8 پونده. حالا اینجا قیمت رو اوبر داده بود 13 پوند که خب نیومد، هرچی ثبت کردیم نگرفت. اومدیم اینا رو گرفتیم که سریع برسیم به مقصد، ببینیم این تفاوتش با اوبر چقدر قراره باشه. آره ولی خیلی هم دوست داشتیم به هر حال یکی از این تاکسی رو تجربه بکنیم. این سقفش هم که حسابی بازه، قشنگ میتونیم ساختمان‌های بزرگ لندن رو ببینیم و دیگه خیلی هم راحته دیگه. دور تا دور هم میشینیم. اینجا یه دگمه داره که میتونیم احتمالاً بزنیم صحبت کنیم با راننده چون وسطش یه شیشه است. ما اومدیم بریم یکی از همین تی هاوس ها که خیلی معروفه ولی متاسفانه بسته بود. خلاصه دیگه داریم میریم سمت تی هاوس بعدی. ولی ببینید چقدر بیرون این ساختمان خوشگله.
خود میدون پیکادلیه. من با این قسمت از شهر خیلی خاطره دارم، هم از 10 سال پیش که اومدم، هم از 6 سال پیش. حالا این دفعه اومدیم که این خاطرات رو جاودانه کنیم، بریم کلی فیلم بگیریم و به شما نشون بدیم. دیشب زمانی که رسیدیم به این منطقه دیگه یکم آروم آروم داشت خلوت میشد. چهارشنبه شبم بود، واسه همین امشب اومدیم که دیگه حسابی روح زندگی شب لندن رو ببینیم. ببینید چقدر شلوغه. همیشه باد حسابی میاد، از این لا رد میشه، برای همین حالت طوفان ریزی هم میشه و خلاصه به خاطر همین دلیل اسم اینجا رو گذاشتن خیابون هوا. خیلی هوا توش رد و بدن. جالبه. Darling, just kiss me slow, and in your eyes, your hold mine. Sing, I'm singing in the dark with you. You between my lips, I whisper underneath my breath to you. Say love me all night. رسیدیم به منطقه سوهو که خود انگلیسی ها بهش میگن سوهو و پر بار و کلابه که یکیش هم سمت چپ و هم سوهو رو ببینیم. کلا پر بار و رستوران‌های مختلفه. این هم یه بار دیگه مشخصه که بازی‌های جام ملت‌های اروپا رو هم اینجا پخش میکنه. چه ورودی داره این باره، چقدر صفه. اینم خیابون کارنابی که بالاخره بهش رسیدیم. البته الان دیگه دارن توش آشغال جمع میکنن، ولی تو روز خیلی اینجا زنده تر و رنگ و رنگ تره. الان نصف شبه ولی چقدر هم ساختمونای رنگی و قشنگی داره. پیشنهاد میکنیم حتما بیاین اینجا رو ببینید توی روز و لذت ببرین از این فضای زیبا. آره خیابون کارنابی. اینم عمود بر همون سوهو. اینم غذا خیابونی ساعت 12 شب. ببین بچه ها همه کره خورا اومدن اینجا. چه چیزایی هم داره سالم، غذای سالم. اینجا هم خیابون آکسفورده که کلی پاساژها و ساختمان‌های بزرگ و تر و تمیز و شیک اینجا قرار داره و میگفتن که BBC ساختمون BBC که به 72 زبان من جمله فارسی برنامه تولید میکنه توی یکی از این ساختمان‌ها توی این خیابون است. دیگه این ایربی مون رو داریم ترک میکنیم و تاکسی گرفتیم ساعت 4 صبح داریم میریم فرودگاه.
ساعت 5 صبح رسیدیم به این فرودگاه لوتون. یه فرودگاه جدیده، نسبتاً فکر کنم جدیده تو لندن. دوتا فرودگاه اصلیش گتویک و هیتروه. این پرواز ما به بارسلونا از این فرودگاه هست که تا حالا اسمش نشینده بودم. نه قطار درست حسابی هست بیاد این فرودگاه، خیلی هم دوره. اوبرش 90 پوند شد ما اومدیم و حالا تازه رسیدیم به این فرودگاه. و آره از لحظه ای که یعنی انقدر بی خود فرودگاهش که طرف ما رو یه جا پیاده کرد لای جمعیت، یه 10-15 دقیقه همینجوری با ساکامون پیاده را اومدیم تا برسیم به ورود این فرودگاه. خلاصه این از فرودگاه لوتن لندن. دیگه از اینجا میریم سمت بارسلونا و بعدش یک کشور نقلی اندازه فندق به اسم آندورا که احتمالاً اسمش هم نشیده باشید، ولی با ما همراه باشید تا ببینیدش. و اگه هنوز سابسکرایب نکردید دکمه رو همین الان بزن که کلی برنامه‌های باحال اروپاگردی داریم.